سلام علیکم دوستای گل، امیدوارم جار و صحتمند و سلامت باشین. دویمه میچ امروزی شروع شد. حسین داد به مقابل ذاکر حسین و میچ را شروع کرده حسین داد. علی شد یا هست یکی دیر میه خر تو خود لطیف لاله رای چه زره لک فاره स्कोर यागो से जाकिर हुसैन से हुसैन दालिया माशाल्लाह फरीद से उसे स्कोर मसावी चार उसे स्कोर हुसैन दा चार जाकिर हुसैन से शश से आफरीन
MashaAllah 65 skor. پیدا بده کم میمانی نه haydi. After punches skor. Hüseyin Dağ after Zakir Hüseyin. Valde kam diga. Yani de bu ala sakrat da. Ana mara. Bol net bol her bol. Şöyle. Aha. Sen güç kaydı sanki. Şaş. Aç. Tam çam şu. Aç dost. Şaşma. Ara. بازی شد 1-0 در نفع زاکر. چای سر زمین مزه میده. اونجا ساده. یه بیشی نمیشه. یه بیشی. زیر حالت میگویی باید هم بدل میگه. خانم بود گوری بود. هم سرایی. حالا یک دفعه بازی خوی استارت کنیم مهمانای عزیز متشریف آورده یک دفعه همینجی بازی استارت کنیم صاحب شما زیاد
Tamam gitsen gitme oradan. Oğlum ne dersin? کی Sen gitme oradan. خبر نیم ولی ما حساب نکنم اینجا مصاحبه دارم Dünya da digri avri ne sana mı? همین افراد به قول استاین راه تماشاچیار گرفته. باروچ بابا چاوا سنگ پرتاوی سنگ کم به کمر ایسا بچه راه مردم گرفته. Biz diğer barışacağız. آقای نظریه دوره ایساش مردم شکایت نه نمیگیم سال دیگه خیلی منصب دوایه سکورشم چنده؟ روی خبر نبود چکو میزی چیز گفت عجیل علی بخشش باشد دیگه شطمان منده نرو O rasın gaynak bana. Onu şimdi kimse. Bu taraf onun ki esmer bu adamın çizi halik kesin. O ses. İyi oluyor. Hani yüz meşte. Ama diye bunu önce
اگر دو تر پورس برات این دکتر محمد زاهدیه و دیگه دکتر علی نقی کریمی چیز کارش نه مرسم بخواد کنه چه ملا اولاد کده مو غزل شنم بیشتر این توریسم شادمان این سانکو یک تر خدای نه باشه ملا غزل میگم گره نگوتر بعد برو میشه بازی شد یک استاد نشم تو نکرد اینجا پارسا بلده خود شامله بلده اسکور چند شد طالب؟ چند سنگ دیو باشه دلمیت یا بیشار با بیشی دیگه تا بشی یارم امستولی با کل بیا وسیله نبده دلمیت بنظیر اگه تو تقریر کنی راستی ما کم تعلیم رو بالکن
شدید برن همه دو چهار دیگه نه دیگه اونو دیگه خیلی یعنی فره فقط صفر موقع بهیم نه صفر ای بلای بلم برکو دیگه زیاده مصیبه نمیده بگو بیده بود نه اینجا باید مون مصیبه بود و تماشا چی؟ فره آقا باید بگیره آقا باید آقا مصیبه بود نه ما طوره لول حفظ دانیم برون شد از ما تا پرسان گل ما نقل شادمان شروع اگر نه خرنه دیگه خلاص و چیز بگونجی؟ و چیز بگونجی؟ جوای خیلی نمیم بچه برو دا بلنده بشی آفری بلا برو نامس پس پوش بگی شاق بد چیزا بگی ما این دا بله سر سارزم تو میای خالی زاده رو شانه باید خیلی خبرم داشتم تو دارایشگاه را این کنم او بلنبر شد نشد ما بریم فکایی بگم خوش فکایی بگم تو یه برست بگم آفرین یوسف بندیز یوسف چکی برابر چک خوب چیه دیگه آدمی ساده داییم هم مطرح برنه لای شایخ بگم جاش نو بچه خالی نشدم فره نه من داییم زاکر بلنبر شد نشد بچه شد سه و یکم سه و صفر سه و یک آفرین خدای مردم رو جمع کنه آفرین स्कोर 4-2 सैंता 4 जाकिर हुसैन 2 افره
بعد میگه آدم میگه نه والله مو سری 400 بود نمکتن یک سری گلی سری 400 سری دیگه رقم بکی موندن یک دیگه ولی ما برم تجربه دم ما دیگه چیزاش دیگه گیم حاضرگی تو داری پرسانی ده گودم کتاب آتالی گیم را که مگه دای اردو یا فارسی شد یه وقت دای چک نیه لایف ریکاردینگ لایف نت خلاص تو بلده چیز رافته بیدی غزل نگفتی کم توضیحات دادن دوباره چی وجوهات دادی ها توضیحات والله می بازی خوب برابر است یک جیس پاکستان یک طرف یک جیس پاکستان یک طرف Ne Gustavo. Ya Gustavo. او اشراف کیک را گورده همینجا بودی باید ما گوش نه نه او کیک را در خانه کات کده اینجا ورده خوردون چی کش منه در پار نه اینجا کسی عکس مکشون آفره خورد از بله سرش خورد یاری چیز خم نه شاید از یه اگر سنگ یار کس در ما بخوره خبر داره باز پخصا پوتن سنگ فیلم سنگ نست سنگ بلالي خلاص الكلام لا كيف هو هيك زيدان عملي اقول انا شيء كثير بارود ما شاء الله अरे دیگه امیدم نیاد یاره یار دیگه نه دقیقی امزو بخوره Oy. Francisco, Zakir Hussain off, Hussain Dad punch. و بچه ملا امورا مو چیش میگرفتی چیز خلا صبر ما برم چینل شمزو بی آی آی جور دخول دوستان No Francisco. مازی مزیش ها؟ این نیه دایی سامون 18 این یار رو دمش که اینم دید نیشتی بیدی دیگهش بگو پس بیدی آفرین سفره آفرین
وای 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 باینو باشه یک دیگه باین برو Shashino score. بازی تنیسی؟ اون بلده اون سوام میگذاره که آیه سوپ کام دا منده سوپ راه یک موقع باید مانده تیست ککایی یک چیز بازی پورا شد به نفع ذاکر 4-1 بازی. ای بابا یک بیلم برم کن برنو باشه آفرین 3-0 اسکور. پنج صفر اسکور. کی گفت دیوان خصوصی هم اینی کی تابش باید چیزی ناس عبدالعلی موبایل ده جیب کو شش صفر اسکور. خدا خیر پیش کنه پرخ نگه
آفتو صفر بلایشم یک آف اسکور نو یک اسکور بابور بیده نام خدا چک چک بلدی اچھا والی بازی پورا شد 2-4 بازی خلاص جویم کس نمیخواه خب بسکت تک بری پشت یک اسکور مساوی سه و یک اسکور کمک شد کدام اول بیشن
برابر اشاره نکاره پس بره نه بچه Maruta, zaște? Bak. فريق ذاكر حسين عاص حسين داد دو سکور وارفاني جامري Karça pani side jarana mai والایتو آقای محمدیه نو بهترین افراد هم بیاد माशाल्लाह नो दो स्कोर فريق ذاكر حسين नो حسين داد دو चार नो स्कोर
یک دنو بازی پوره شد و نبی زاکیر 5-2 بازی اسکور هم 1-0. فره اگو 2 اسکور حسین داد 2 زاکیر حسین 1. نه bu sev ya kordu ya arada sev ya. Panju ya skor. Aferin. Abi ya gol çakçakam kani no nadraya. İstayışın derdnek ne inşallah. مزید دی بازی خدا دیدم چک آفرین سم چک آفرین همین که شما دفعه چک کنن این مردم روحیه دیدن خوبه علی منده علی بور بیش بخل لاله بور شد آفرین بده خوب چکولی مقرقر بیشین نلیتا اومه خود زاکیر میزنه ها؟ اینو زاکیر خمیز نه مقرقر بیشین کار خراب شد دیگه. آفرین نو سیسکو سيدة نو مرافقة
یکی 3 سنگ 4 سنگ بخوره 5 سنگ بخوره زاکر هم سنگ شد پورا شد سه بازی پورا شد 3 و 5 بازی حسین دا 3 بازی برده زاکر حسین 5 بازی آفت بازی خزاکیر هست نه بدون گم دنامش کوشش من مهمانای امروز بیننده‌ای که همیشه در میدان سنگرک ما تشویق منه بازیگرا را پیر و جوان و پیر جوان و پیر یک جایش ده یک جایش ده سنگرک منه نواز عزیز جور بخیر گشتی جان دیگه؟ تو جوره دو مهمان امروز هیدری والله سکار کنی باشه دوره دی او بچه خودش بگه کما خودش زیاد نه نام خدا زاکر را نام خدا زاکر این دفعه دو دفعه دیگر بکش تدی بدی نام خدا
ما ممدلی ما دیگه دمی سه شدش سه شما جوان مایم طرف آفرین یوسف خان هنده یوسف چکو دهیم برادران 5 اسکور لا قبل فاره یک جناو بازی پورا شد 6-3 بازی فاره آفرین برو سه و زیبرو 3-0 اسکور دوستای عزیز صبح بازی اول طالب حسین به مقابل حاجی محمد زمزم بازی دوم باب رضا به مقابل زوارشاه چهار و 0 اسکور اینی که قدر چیز اساس شدی علي تو دفعي مش مساعد على اساس 6-0 اسکور biz başı mullam zaten o ki o kandan da ki bulat karam da benim bulat karam Kızlar giripsen. yara barut khayr be saf malam var bu dolar bulat karam Aynı hada şarkı kida
burada nerede? افتو صفر بلاش النفر عرفت بخير قد خير خو اوه خانه خو Tamam zdigal bunu paydis kat paydis kuraf. Şaşı duye. يا رب يا هذا لا يزموت يطلع طوال برتون تم دور بيزنس ويا وارديك ور سادی است طرف از من يا خلاص شو بدي انا او سندا چت کداترها بازی شد خلاص دنفی ذاکر حسین ماشاءالله بهترین